به کانال تریدی خوش اومدید. بریم تحلیل رو نمودار یک ساعته ین به دلار آمریکا داشته باشیم. توی نمودار یک ساعته USDJPY همونطور که مشاهده می‌کنید من دو تا سقف مهم در حال حاضر براتون روی نمودار مشخص کردم که یک مرتبه این سقف قیمت رو به سمت پایین هل داده. به نظرم سقف مهم بود. از طرف دیگه اینجا هم دو تا سقف مهم بود که من یکی در نظر گرفتم روی عدد 156 ممیز تقریبا 490 و یه سقف هم بالاتر هست اینجا. شما میتونید اینجا سل بگیرین و به نظر من تا اینجا میتونه، یعنی کلا از ناحیه 157 ممیز 440 تا 156 ممیز 490 به نظر من میتونه ناحیه‌ای باشه که شاید قیمت USDJPY رو بتونه به سمت پایین هول بده و حداقل ما یه پوزیشن سر شاید بتونیم اینجا باز کنیم. بهتون پیشنهاد میکنم نهایتاً 25 صدام تا نیم درصد سرمایه‌تون رو برای تریس کردن توی این ناحیه در نظر بگیرین. کلا حالا یه دونه پوزیشن باز میکنین یا 10 تا پوزیشن باز میکنین فرقی نداره. از سرمایه‌ای که بازار مالی فارکس اختصاص دادین و باهاش ترید میکنین نهایتاً 25 صدام درصد 0.2% رو به این ناحیه سل اختصاص بدین. میتونید تارگت خودتون هم توی این ناحیه قرار بدین چون این ناحیه با کف این کانال یکی شده. اینجا هم یه سری الگوها میشه دید که اونو دوستان توی کامنت ها برام بنویسید که این چه الگوییه. از جهت دیگه باید دقت داشته باشید که به کمک این کف و این کف و این سقف مهم که قیمت رو داده پایین و این کفایی که قیمت رو به سمت بالا هل داده این کانال نزولی رو برات مشخص کردم. میدلاین کانال میدلاین معتبریه و کف سوم کانال میتونه با این ناحیه یکی باشه. شاید هم مثلا این ناحیه رد کنه به سمت بالا حرکت کنه، مشخص نمیکنه. اما نکته‌ای که هست یه ذره برخوردهای عجیب غریبی قیمت در حال حاضر با سقف این کانال داشته. باید منتظر باشیم ببینیم USDJPY به سمت بالا حرکت میکنه یا به سمت پایین. اما دو تا سناریویی که در حال حاضر وجود داره اینه که قیمت USDJPY یا میتونه به سمت این سقف حرکت کنه یا در حال حاضر قیمت USDJPY توی سقف مهمی هست که میتونه به سمت این کف حرکت خودش رو داشته باشه.